آیا ینیچری‌ها در زندان به سلطان عثمان جوان تجاوز کردند؟ از خاندان عثمانی، سلطان عثمان که به عثمان جوان مشهور بود، در 14 سالگی به عنوان یک سلطان آینده‌دار بر تخت نشست، اما در 18 سالگی طی شورشی که توسط یاغیان به راه افتاد، از سلطنت برکنار شد. او مانند یک مجرم در شهر گردانده شد، مورد توهین و تحقیر قرار گرفت. قدرت، اعتبار و حیثیت و پادشاهیش به خاک افتاد و در نهایت به قتل رسید. اما آیا این شایعه که نسل‌ها در میان مردم پیچیده حقیقت دارد؟ تجاوز به سلطان عثمان جوان. همه چیز با مرگ غیرمنتظره سلطان احمد اول در سال 1617 در حالی که تنها 27 سال داشت آغاز شد. وی 7 شاهزاده از خود به جای گذاشت. از ماه فیروزه عثمان 13 ساله با یزید 5 ساله و سلیمان 3 ساله و از ماه پیکر کسام سلطان محمد 12 ساله، مراد 5 ساله، قاسم 3 ساله و ابراهیم 2 ساله بودند. عثمان نخستین شاهزاده بود، شاهزاده‌ای با استعداد و آینده‌دار که علاوه بر عربی و فارسی تحت آموزش مادرش، ماه فیروزه که اصالت یونانی داشت به زبانهای لاتین، یونانی و ایتالیایی نیز تسلط یافت. علیرغم وجود قدرت‌های مخالف دربار و سایر شاهزادگان، نام شاهزاده عثمان در گزارش‌های سفیران ونیزی به عنوان باهوش‌ترین و فرهیخته‌ترین شاهزاده عثمانی ذکر شده است. بر اساس سنتی که از آغاز تأسیس امپراتوری عثمانی وجود داشت، سلطنت حق شاهزاده عثمان، بزرگترین پسر احمد اول بود. اما سلطان احمد اول در دوران حکومت خود قانون قتل برادران را لغو کرد و به جای آن سیستمی را برقرار ساخت که بر اساس آن بزرگترین و عاقل‌ترین فرد خانواده سلطنتی به تخت می‌نشست. به همین دلیل او پیشتر برادر خود مصطفی اول را از مرگ رهایی بخشیده بود. از این رو برای نخستین بار در تاریخ عثمانی سلطنت نه از پدر به پسر بلکه از پدر به برادر منتقل شد. در نتیجه مصطفی اول به عنوان سلطان اعلام گردید. با این حال سلطان جدید رفتارهای عجیبی از خود نشان می‌داد. گاه با ماهی‌های استخر صحبت می‌کرد و گاه سکه‌های طلا را به آب می‌انداخت. مصطفی از دوران کودکی همواره با ترس از کشته شدن زندگی کرده بود. به همین دلیل وضعیت روانی ناپایداری داشت و شایستگی لازم برای حکومت را نداشت. مصطفی اول که همواره در هراس از کشته شدن زندگی کرده بود، به دلیل وضعیت نامتعادل روانیش توانایی حکومت را نداشت. سرانجام این مسئله برای مقامات دولتی نیز آشکار شد و در نتیجه او تنها 96 روز پس از نشستن بر تخت سلطنت با ادعای دیوانگی توسط کسام سلطان برکنار شد. پس از آن نوبت عثمان بود. او در سال 1618 میلادی پس از برکناری عمویش، زمانی که تنها 14 سال سن داشت، به سلطنت رسید. به همین دلیل به او لقب عثمان جوان داده شد. عثمان جوان شخصیتی مصمم، باهوش و اصلاح طلب داشت. او به علوم و ادبیات علاقه داشت و توانایی سخن گفتن به چندین زبان را داشت. با وجود سن کم، او از مشکلات دولت آگاه بود و دست به اقدامات بزرگ و مهمی زد که برای سنش غیرمنتظره به نظر می رسید. به محض جلوس بر تخت سلطنت تغییراتی در میان مقامات عالی رتبه حکومت ایجاد کرد و حق انتصاب مدرسین و قاضیان را از شیخ الاسلام سلب نمود. او برخلاف سنت‌های دربار به جای ازدواج با زنان حرم با یک دختر مسلمان ترک خارج از کاخ ازدواج کرد و به این ترتیب نخستین سلطان عثمانی شد که پس از قرنها به جای زنان درباری با یک زن آزاد پیوند زناشویی بست. برخی از اصلاحاتی که قصد اجرای آنها را داشت شامل این موارد بودند: برچیدن کامل سپاه ینیچری و تأسیس ارتشی ملی متشکل از نیروهایی از آناتولی، شام، مصر و ترکمنها، انتقال پایتخت به آناتولی، کاهش قدرت و نفوذ سیاسی و مالی علما و تبدیل این گروه به نهادی صرفاً دینی. اصلاح سنت‌های درباری از طریق انحلال حرمسرای سلطنتی و ازدواج خاندان سلطنتی با دخترانی از خانواده‌های ترک.
همچنین قصد داشت قوانین کهنه و منسوخ از دوران سلطان محمد فاتح و سلطان سلیمان قانونی را اصلاح و جایگزین کند. اما این اصلاحات و اقدامات باعث شد که سلطان عثمان به شخصیتی نامحبوب در میان درباریان تبدیل شود. عثمان جوان علیرغم جوانی خود به زودی به دنبال تثبیت خود به عنوان یک حاکم برآمد. او ابتدا داماد خلیل پاشا را که او را مسئول به تخت نشاندن مصطفی اول می‌دانست، از مقامش برکنار کرد. سپس او بزرگترین پسر کوثم یعنی شاهزاده محمد را که به عنوان رقیب خطرناک برای سلطنت خود می‌دید را به دست جلادان بسپارد. شاهزاده محمد زمانی که جلادان را در برابر خود دید، با اندوه و خشم خطاب به عثمان گفت: از خدا می‌خواهم که زندگیت نابود شود. مرا از زندگی محروم کردی. انشاءالله تو نیز سلطنت نکنی. این اقدام نه تنها در میان درباریان بلکه در میان مردم نیز با واکنش‌های بسیار منفی مواجه شد. تنها 12 روز پس از اعدام شاهزاده محمد در سال 1621 سرمایی وحشتناک استانبول را در بر گرفت. بارش برف برای روزهای متوالی ادامه یافت تا جایی که تنگه بوسفور کاملا یخ زد و مردم می توانستند در عرض تنگه از بشیکتاش تا اسکودار را پیاده عبور کنند. به دلیل یخزدگی مسیرهای آبی کشتی‌ها نتوانستند به شهر وارد شوند و در نتیجه قحطی شدیدی پدید آمد. مردم استانبول حتی برای یافتن تکه‌ای نان در رنج بودند. این دوره که از آن به عنوان عصر یخبندان کوچک یاد می شود، چنان سخت و دشوار بود که گرگ‌ها و گوزن‌ها به خیابان‌های استانبول پناه آوردند. همچنین شایعاتی درباره موجودی عجیب و ترسناک معروف به اوماجی پخش شد که گفته میشد انسانها را می‌رباید. ترس از این وضعیت چنان گسترش یافت که مقامات کودکان را از بیرون رفتن به خیابانها منع کردند. بدیهی است که مردم عثمانی تمام این بلاهای طبیعی را به سلطان عثمان جوان نسبت داده و او را پادشاه نحس لقب دادند. چند ماه پس از این حوادث، هنگامی که عثمان آماده لشکرکشی به سمت خوتین بود، خورشید گرفتگی رخ داد. بر اساس باورهای رایج در امپراتوری عثمانی حرکت به سوی جنگ پیش یا پس از خورشید گرفتگی نشانه‌ای از بدیومنی و شوم بودن لشکرکشی محسوب می شود. با این حال سلطان عثمان جوان برخلاف پیشینیان خود به این خرافات اعتنایی نکرد و بدون توجه به توصیه اطرافیان دستور ادامه تدارکات نظامی را صادر کرد. عثمان جوان با تثبیت مرزهای شرقی امپراتوری با امضای معاهده صلح سراب با ایران صفوی، شخصاً لشکرکشی عثمانی‌ها علیه لهستان و شاه زیگسموند سوم را رهبری کرد. در آوریل 1621 در نبردی که در مقابل قلعه خوتین رخ داد، به دلیل بیمیلی و نافرمانی سپاه ینیچری‌ها، نبرد خوتین بیش از حد طول کشید و سرانجام بدون پیروزی قاطع با امضای یک معاهده صلح پایان یافت. سلطان عثمان که فهمید در این لشکرکشی ینیچری‌ها به وی خیانت کردند، تصمیم گرفت که اصلاحات ریشه‌ای در نظام لشکری انجام دهد. او برای تشکیل سپاه جدید دستور شناسایی تعداد واقعی سربازان ینیچری را صادر کرد. مشخص شد که بسیاری از سربازان تنها روی کاغذ حضور دارند و مقامات ارشد ینیچری حقوق آنها را دریافت می‌کنند. برای شناسایی سربازان غیرحاضر، عثمان دستور داد که ینیچری‌ها در 3 مقطع مختلف از مقابل او عبور کنند و به صورت فردی بررسی شوند. این اقدام نه تنها موجب کاهش درآمد غیرقانونی فرماندهان ینیچری شد، بلکه آنها را به شدت خشمگین کرد. آنان این کار را توهین بزرگ به خود تلقی کرده و از آن پس دشمنیشان با سلطان عثمان شدت گرفت. سلطان عثمان جوان پس از بازگشت از لشکرکشی لهستان به این نتیجه رسید که سپاه ینیچری‌ها که عمدتاً از افراد غیر ترک تشکیل شده بود، دیگر قابل اعتماد نیست. بنابراین تصمیم گرفت که این نیروی نظامی را به طور کامل برچیند و به جای آن سپاهی متشکل از ترکمانان آناتولی، مصر و شام ایجاد کند. او برای تحقق این هدف اقدام اولیه را آغاز کرد و تصمیم گرفت که به بهانه سفر به حج
به آناتولی برود و ارتش جدید خود را سازماندهی کند. اما زمانی که این نقشه به گوش ینیچری ها رسید، آن را تهدیدی مستقیم برای موجودیت خود دانسته و تصمیم گرفتند پیش از عملی شدن این برنامه اقدام کند. آنها شورش بزرگی را در استانبول به راه انداختند و همراه با گروهی از سپاهیان در میدان سلطان احمد شورش کردند و از سلطان خواستند که به حج نرود، سپاه جدید تأسیس نکند و استخدام نیروهای جدید را متوقف کند. همچنین خواستار اعدام 6 تن از نزدیکان سلطان همچون حاجی عمر افندی و سلیمان آقا شدند. این قیام آغاز سقوط عثمان جوان بود. سلطان عثمان که جوان و بی تجربه بود و تدابیر کافی نیندیشیده بود، تنها به مقام پادشاهی خود متکی شد و این خواسته ها را رد کرد. این امر باعث شد که شورش بیش از پیش گسترش یافت و یاغیان به کاخ توپکاپی حمله کردند. آنان سلطان مصطفی اول را از کاخ بیرون آورده و بار دیگر او را به عنوان پادشاه اعلام کردند. یکی از رهبران اصلی این شورش، قره‌داود پاشا، به عنوان صدر اعظم منصوب شد. سلطان عثمان که دیگر راهی برای بازپسگیری تاج و تخت خود نمیدید، در آخرین تلاش برای نجات جان خود به خانه علی آقا ینیچری ها پناه برد. اما علی آقا علیرغم تلاش برای آرام کردن اوضاع نتوانست جلوی خشم یاغیان را بگیرد. سربازان خشمگین ینیچری سلطان برکنار شده را اسیر کردند، لباسهای او را پاره کردند، عمامه‌اش را از سرش برداشتند و در نهایت او را بر پشت یک الاغ نشاندند و در خیابان‌های استانبول گرداندند. در این میان شورشیان چندین بار تلاش کردند که با انداختن طناب بر گردن سلطان او را خفه کنند، اما برخی از سران ینیچری با این کار مخالفت کردند و مانع قتل فوری او شدند. در این شرایط صدر اعظم قره‌داود پاشا وعده داد که جان سلطان حفظ خواهد شد. به همین بهانه او را در پشت یک عرابه بازار نشاندند و به سیاهچاله‌های یدیکوله منتقل کردند. با این حال عثمان جوان هرگز از یدیکوله زنده خارج نشد. به دستور قره‌داود پاشا عثمان جوان به جلادان سپرده شد و در 20 می 1622 در سیاهچاله‌های یدیکوله با طناب خفه شد. در هنگام قتل تنها 18 سال داشت. در کتاب تاریخ نعیمه نوشته مورخ هم عصر این وقایع، نعیم افندی صحنه قتل سلطان عثمان را چنین توصیف کرد: سلطان عثمان برای مدت طولانی در برابر کسانی که قصد جانش را داشتند مقاومت کرد و حتی چند نفر از آنان را از پای درآورد. اما در جریان درگیری یکی از یاغیان با خشونت به سلطان حمله برد. او با اقدامی وحشیانه سلطان را از ناحیه بیضه به شدت تحت فشار قرار داد و به این ترتیب قدرت دفاع را از او گرفت. در همین حین طنابی به دور گردن او انداخته شد و سلطان عثمان در میان تقلای بسیار به طرز وحشیانه‌ای خفه گردید. پس از قتل بینی و گوشهای سلطان را بریدند و آن را نزد ماه پیکر کسم سلطان بردند تا مدرکی برای مرگ او ارائه دهند. اما ادعای تجاوز به سلطان عثمان قرنها بعد و در قرن 20 مطرح شد. بر اساس برخی روایت‌ها گفته می شود که اولیا چلبی در سیاحتنامه خود به این حادثه اشاره کرده، اما تاریخ نگار نجم الدین عاصم یا نجیب عاصم برای جلوگیری از افشای این مسئله صفحه مربوط به آن را از نسخه‌ای که در اختیار داشت پاره کرده است. با این حال از آنجا که چندین نسخه مختلف از سیاحتنامه وجود دارد و در هیچ کدام اشاره به این موضوع نشده، به نظر می رسد این ادعا حقیقت ندارد و صرفاً یک شایعه است. کسانی که چنین سرنوشتی را برای یک سلطان عثمانی رقم زدند، خود نیز به زودی به عقوبت اعمالشان رسیدند. پس از مدتی قره‌داود پاشا که دستش به خون آلوده شده بود، به دستور دربار اعدام گردید. تمامی اعضای گروه موسوم به گردان 65 که در قتل سلطان نقش داشتند نیز قتل عام شدند و این واحد نظامی برای همیشه منحل گردید. از آن پس تا انحلال رسمی سپاه ینیچری در سال 1826 در هر بار شمارش نیروهای این سپاه
وقتی نوبت به گردان 65 می رسید، فرمانده ینیچری فریاد می زد وجود ندارد و ینیچری ها همگی یک صدا پاسخ می دادند نابود باد. مرگ سلطان عثمان جوان موجب اندوه و ماتم گسترده در بین مردم شد و در برخی مناطق شورش‌هایی نیز شکل گرفت. در تاریخ عثمانی این شورش که با نام فاجعه عثمانی شناخته می شود، یکی از تلخ‌ترین رویدادهای تاریخ عثمانی است و مانند قتل شاهزاده مصطفی فرزند سلطان سلیمان قانونی مسیر تاریخ را تغییر داد. همان گونه که حذف شاهزاده مصطفی آینده امپراتوری را تغییر داد، قتل سلطان عثمان جوان نیز مسیر تاریخ عثمانی را برای همیشه دگرگون ساخت. بسیاری از مورخان بر این باورند که اگر سلطان عثمان جوان فرصت می‌یافت اصلاحات خود را به سرانجام برساند، امپراتوری عثمانی می‌توانست همچنان پابرجا بماند. حتی اگر سقوطی رخ می‌داد، احتمالاً عمر این امپراتوری بسیار طولانی تر می شد.